به نام خداوند بخشنده و مهربان و بعد السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بینندگان گرامی، دوستان عزیز، در مورد اخلاص بزرگان اسلام، پیشینیان دین ما گفته های زیادی دارند. اخلاص یعنی حقیقت آن، مفهوم آن، عبادت را یا حتی کاری را از کارهای دنیوی تنها به خاطر خدا، به خاطر رضای او تعالی انجام دادن. حقیقت اخلاص همین است. اگر آن عمل، آن کار عبادت باشد، طاعت باشد، اخلاص شرط قبول آن است. بدون اخلاص خدا آن عمل را قبول نمی سازد. اما اگر عادت باشد، کاری از کارهای دنیوی معمولی باشد، به خاطر رضای خدا آن را انجام دادن، آن عمل را به عبادت مبدل می سازد. یعنی انسان از آن عمل اجر و پاداش حاصل می نماید. بنابراین مقام اخلاص در دین خیلی مقامی بالاست. و ما امروا الا لیعبدوا الله مخلصین له الدین. من امر الهی است که انسان طاعتش را، عبادتش را، حتی همه امور حیاتش را به خاطر خدا بخشد، تنها به خاطر خدا انجام دهد. و در طاعت و عبادت مردم را به نظر گرفته انجام دادن، مردم را در آن عمل شریک ساختن نام دارد. این عمل عملی مشترک می گردد بین خدا و بین مردم، که این گونه عمل در نزد خداوند مردود است، نامقبول است و این عمل ریا نام دارد. پس انسان باید خالص به خاطر خدا، آنگونه که در نیت نماز ما تلفظ می نماییم خالصا لله تعالی، باید قلب نیز آنچه که زبان میگوید آن را عمل نماید. یعنی عملش خالص به خاطر خدا باشد، به خاطر هیچ کسی دیگر نباشد. گویا در دنیا خودش تنها عمر به سر میبرد. طاعتش را همان گونه باید انجام دهد که گویا هیچ کسی به او نظر نکرده ایستاده است، او تنهاست. عملی که شریکی شود، یعنی هم به خاطر خدا باشد هم به خاطر خلق، عملی مشترک نام دارد که خداوند عملی مشترک را نمیپذیرد. ابن عطاالله سکندری در این مورد در حکمتهای خود حکمتی زیبایی دارند. میگوید کما لا يحب العمل المشترک لا يحب القلب المشترك. العمل المشترك لا يقبله والقلب المشترك لا يقبل عليه. یعنی عملی آن کسی که چنین میکند، هم خدا را به نظر میگیرد هم خلق خدا را، عملش عملی مشترک محسوب است و قلبش نیز قلبی مشترک است. یعنی نصف قلبش را برای خدا جدا کرده، نصف قلبش را به خاطری برای مردم. در نصف ذهن و هوشش خداست و ثواب و اجر و پاداش آخرت، در نصف ذهنش مدح و تحسین مردم. عملش نیز مشترک است و قلبش نیز مشترک شده بین خدا و بین خلق خدا. امام ابن عطاالله سکندری میگوید آنگونه که خداوند عمل مشترک را دوست نمی‌دارد، منظور از دوست نمی‌دارد یعنی بد می‌بیند، قبول ندارد، مردود و مرفوض است نزد خدا. آنگونه که عمل مشترک را خدا دوست نمی‌دارد، لا يحب القلب المشترک، قلب مشترک را نیز دوست نمی‌دارد. قلبی که در آن هم محبت خدا و هم محبت چیزی دیگری به شکل برابر باشد، خداوند دوست نمی دارد چون این عمل را و چون این قلب را. العمل المشترک لا يقبله، عمل مشترک را خدا نمی پذیرد. و القلب المشترک لا يقبل علیه، و قلب مشترک باشد لا يقبل علیه، خداوند به آن قلب اقبال نمی کند، رو نمی آرد به رحمت و لطف و به عطاهایش. آن قلب را به حال خودش می گذارد، و حال خود و با آن شریک هایش. درست که در قلب انسان محبتی چیزهای دیگری هم وجود دارد، این فطرت انسان است، اما منظور باید محبت خدا بیشتر از محبت هر چیز دیگر باشد. ان یکون الله و رسوله احب الیه مما سواهما، اونگونه که در حدیث صحیح پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودند قلب مؤمن باید چنین قلب باشد، خدا و رسول او، خدا و فرستاده خدا برایش محبوب تر از هر چیز دیگر باشد. وقتا امر خدا می آید، دستور خدا به او می رسد، باید که آن دستور، آن امر مقدم از هر چیزی محبوبی دیگر باشد. بنابراین قلب اگر مشترک باشد، محبت چیزهای دیگر خدا نکند والعیاذ بالله، از محبت خدا بالاتر باشد، و یا محبت آن چیزها با محبت خدا متساوی برابر باشد، این قلب قلبی مریض است. این قلبی است که خداوند لا یقبل علیه، میگه ابن عطاالله، به او رو نمی آرد، به او عطا و رحمت و لطف نمی نماید. بنابراین انسان می باید نفس خود را
مجاهده کند، ریاضت دهد و عملش را تنها به خاطر خدا انجام دهد و در قلبش محبت خدا را آن حصه عطا نماید که هیچ کس را هیچ چیز را آن حصه از قلبش را نبخشیده باشد. یعنی حصه بزرگ از قلبش، از محبتش نصیب خداوند باشد، نصیب خالقش باشد. در این مورد، یعنی در مورد اخلاص، علامه مصطفی سباعی از عالمان بزرگواری سرزمین شام گفته زیبایی دارند. ایشان نیز میگوید لیس اشقا من المرائی فی عبادته لا هو انصرف الى الدنیا فاصاب من زینتها ولا هو ینجو فی الآخرة فیکون من اهل جنتها. میگوید بدبختتر از ریاکار کسی دیگر نیست. علامه مصطفی سباعی میگوید بدبختتر از شخص ریاکار کسی نیست. کسی که در عبادت ریاکاری میکند، کسی که به خاطر مردم نماز و روزه میگذارد، مثلا به خاطر مردم حج میرود، مثلا بدبختتر از او کسی نیست. چرا؟ زیرا لا هو انصرف الى الدنیا فاصاب من زینتها، نه پشت کار دنیاش رفته که از خیر دنیا چیزی به دست آورد، از اینکه حج رفته، عمره رفته یا ساعتهای طولانی نماز خوانده ریاکارانه به خاطر مردم. بهتر بود به دکانش میرفت، به بازار میرفت، به کارگاه و کارخانه اش میرفت، علالاقل از دنیا چیزی به دست می آورد، علالاقل رزق حلال به دست می آورد. مثلا میگوید نه او به سوی دنیا رفته که از زینت دنیا، از نعمت دنیا چیزی به دست آورد، و نه در آخرت نجات می یابد که از اهل جنت باشد. مسکین و بیچاره است کسی که ریا میکند در عبادت، کسی که ریاکاری دارد. هم از دنیا محروم شده، هم از آخرت. یعنی به عبارت دیگر از دنیا چرا محروم شده؟ چون که به عبادت مشغول شده، مسجد آمده، حج رفته، روزه گرفته تا بیگاه، اما ریاکارانه انجام داده این کارها رو به خاطر مردم. از دنیا محروم شده چون که به عبادت ریاکارانه مشغول است که به کار دنیا دیگر نرسیده. و از آخرت نیز محروم شده چون که این گونه عبادت را خدا قبول ندارد. ترکته و شرکه، من عمل عملا فاشرک معی غیری ترکته و شرکه، میگه خداوند عزوجل در حدیث قدسی. هر کی عملی انجام دهد و در آن عمل با من کسی دیگری را نیز شریک سازد، ترکته و شرکه، خودش را با آن شریکش، با آن عملش من ترک میکنم. خداوند عملی پاک، مصفا، عملی با اخلاص طلب دارد. شرط قبول عمل صالح، شرط قبول عبادت نیز همین است، اینکه تنها به خاطر به دست آوردن رضای خداوند، تنها به مقصدی به دست آوردن اجر و ثوابی که خدا وعده کرده است باشد، نه به مقصد تحسین مردم، نه به مقصد تعریف و آفرین خواندن مردم.